استفاده میکردن به از افراد خانم داشتن؟ همه پیرش چهار داشتن؟ هفت پیرش داشتن؟ هر علم داشتن؟ آمار موارد تست مثبت و بستری کووید 19 در استان خراسان جنوبی نشانگر این هست که ما در طول بهمن ماه یک روند افزایشی قابل توجهی رو هم در موارد تست مثبت و هم در موارد بستری متأسفانه در سطح استان شاهد هستیم. تمام پوشش های واکسنمون، هم واکسن نوبت اول، هم واکسن نوبت دوم و هم واکسن نوبت سوم، از میانگین شاخص کشوریمون بالاتر هست. البته ما انتظارمون این بود که مخصوصا در گروه سنی 9 تا 18 سال و در دو سه روز گذشته در گروه سنی 5 تا 9 سال ما تعداد موارد مراجعات بیشتری برای واکسیناسیون داشته باشیم، ولی به نظر میرسه که مخصوصا استقبال خیلی خوبی تو کودکان نشده از واکسن. شاید دلیل اصلیش این باشه که در فضاهای مجازی برای واکسن به ویژه واکسیناسیون در کودکان جو سازی هایی شده که واقعیت اینه که جو سازی ها واقعیت نداره. اون چیزی که مطرح است اینه که دو تا واکسنی که ما در گروه سنی 5 تا 18 سال در حال حاضر تزریق میکنیم، واکسن سینوفارم و واکسن پاستوکوک هست. واکسن پاستوکوک واکسن ایرانی کار مشترک ایران و استرالیا است، یه واکسن نو ترکیبه که عوارض معمولی نداره. عوارض معمولش همون عوارضی است که در مورد سایر واکسن هایی که بچه ها در دوران کودکی داستان 6 سالگی تزریق میکنن وجود داره، معمولا یک تب خیلی مختصر و التهاب و سفتی محل تزریق که جز عوارض معمول واکسن هست و هیچ نگرانی نداره. واکسن سینوفارم هم که جز واکسن کشته شده است، باز به خاطر اینکه ماهیت ویروس وایرس ویروس کشته شده است اصولا عوارض ایجاد نمی‌کنه، حتی در خیلی از افراد تبی هم که ما در واکسن پاستوکوک مقدار خیلی خفیف ممکن داشته باشیم در واکسن سینوفارم نداریم. لذا من از همینجا از همه همسانی عزیز بین والدین خواهش می‌کنم که حتما برای تزریق واکسن مراجعه کنن و نگران عوارض واکسن نباشن. قطعا در این بچه‌ها این دو تا واکسن عوارضی نداره، پس طرفی با توجه به اینکه سوش اومیکرون بیشتر گروه سنی زیر 20 سال درگیر میکنه، قطعا تنها راه پیشگیری اینه که ما بتونیم واکسیناسیون در این گروه رو انجام بدیم. هر چقدر واکسیناسیون گسترش بیشتری داشته باشه قطعا انتقال بیماری کمتر خواهد شد.